نهیلیسم از واژه لاتین نهیل به معنی هیچ گرفته شده. همینطور که از اسمش هم پیداست، اساسش روی مفهوم هیچ بنا شده. نهیلیسم به زبان ساده میگه که هیچ چیز توی این دنیا معنا، ارزش یا حقیقت مطلقی نداره. یعنی در اصل تمام چیزایی که ما فکر میکنیم معنی دارن یا ارزش دارن در واقع پوچ و بی‌معنی هستن. یکی از اصلی ترین ایده های نهیلیسم اینه که هیچ حقیقت مطلقی هم وجود نداره. مثلا چیزی که یه نفر میتونه بهش ایمان داشته باشه و براش خیلی مهم باشه، برای نفر دیگه ممکنه کاملا بی‌ارزش و بی‌معنی باشه. نیهیلیست‌ها میگن که این تفاوت نشون میده که هیچ چیز ذاتاً و به خودی خودش ارزشمند یا مقدس نیست. حالا این ایده پوچی و بی‌معنایی میتونه آدما رو به دو نتیجه متفاوت برسونه. یک، بی‌معنایی باعث ناامیدی میشه. خیلی وقتی با ایده نیهیلیسم روبرو میشن احساس میکنن که اگه چیزی معنا نداره پس زندگی هم بی‌ارزش و پوچه. این دیدگاه ممکنه به ناامیدی و بی‌انگیزگی یا حتی افسردگی منجر بشه. اما بعضی دیگه از آدم‌ها از نهیلیسم یه نتیجه متفاوتی میگیرن. اونا میگن که اگه هیچ چیزی معنا نداره پس من آزادانه میتونم هر معنی و هدفی رو که خودم میخوام برای زندگیم بسازم. این دیدگاه به آدم‌ها اجازه میده که از قید و بندهای اجتماعی یا دینیشون رها بشن و خودشون تصمیم بگیرن که چطور میخوان زندگی بکنن. میونه کلام بعد بهتون بگم که قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوی نهیلیسم حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برامون کامنت بذارید که این به شدت به ما کمک میکنه. بدون مقدمه اضافه تر بریم سراغ ویدیو. خب حالا دیدیم که نهیلیسم چه تأثیری میتونه روی زندگی افراد داشته باشه. خب بذارید یکم بریم جلوتر و اینو بررسی بکنیم که این فلسفه از کجا اومده و چه کسانی ازش حمایت کردن. تاریخچه نهیلیسم برمیگرده به قرن 19 وقتی که فیلسوفایی مثل فریدریش نیچه و درباره این ایده صحبت کردن. نیچه یکی از معروف‌ترین فیلسوفایی بودش که به طور جدی به نهیلیسم پرداخت. اون معتقد بودش که با گذر زمان و با پیشرفت علم و نقد دین، باورهای قدیمی و سنتی که به زندگی انسان معنا میدادن کم کم از بین میرن و نیچه این وضعیت رو به عنوان مرگ خدا توصیف کرد. البته به این معنا نبود که خدا به معنای واقعی مرده، بلکه منظورش این بودش که ایمان به خدا و باورهای دینی دیگه نمیتونن برای انسانها که مدرنم شدن معنا و هدف ایجاد کنن. نیچه از این ایده نتیجه گرفت که وقتی انسان‌ها دیگه به باورهای قدیمی ایمان ندارن ممکنه دچار بحران معنا بشن. اما اون همچنین معتقد بودش که این یه فرصت برای انسان‌ها که از این پوچی عبور بکنن و خودشون رو به معنا و ارزش‌های جدیدی برای زندگیشون برسونن. نیچه این ایده رو با مفهوم ابر انسان مطرح کرد. کسی که میتونه از پوچی و بی‌معنایی عبور کنه و خودش خالق ارزش و معانی جدیدی بشه. نهیلیسم توی ادبیات و فرهنگ هم تاثیر زیادی گذاشت. خیلی از نویسنده و هنرمندا از این ایده الهام گرفتن و درباره پوچی و ناامیدی جستجوی معنا توی دنیای مدرن نوشتن. مثلا توی آثار نویسنده‌های روسی مثل فیودور داستایوفسکی که ما ویدیوش هم ساختیم می‌بینیم که شخصیت‌ها با بحران‌های اخلاقی و معنوی روبرو میشن و سعی می‌کنن که توی دنیای بی‌معنی به جستجوی معنا بپردازن. حالا بیاییم مقداری به این فکر کنیم که نهیلیسم توی زندگی روزمره چه تأثیری میتونه داشته باشه. نهیلیسم باعث میشه که آدم‌ها به یه نوع آزادی برسن. آزادی از قید و بندهای قدیمی، از فشارهای اجتماعی یا از باورهایی که شاید دیگه براشون جوابگو نباشه. اما در عین حال میتونه این آزادی یه جوری ترسناک هم باشه، چون باعث میشه که آدم‌ها احساس بکنن که توی این دنیای بزرگ و پیچیده کاملا تنها و بی‌هدفن. یکی از راهایی که آدم‌ها میتونن با این بحران نهیلیستی کنار بیان اینه که خودشون دست به خلق معنا بزنن یا حتی توی تلاش برای بهتر کردن دنیا معنای خودشون رو پیدا بکنن. این دیدگاه میگه که هر کسی میتونه معنا و ارزش‌های خودش رو خلق بکنه و لازم نیستش که این معنا حتما از یه منبع خارجی و مطلق بیاد. البته همینطور که گفتم نهیلیسم منتقده خودش رو هم داره. بعضیا میگن که این دیدگاه میتونه خیلی خطرناک باشه، چون اگه باور کنیم که هیچ معنا و ارزشی وجود نداره ممکنه به یه نوع بی‌اعتنایی و بی‌تفاوتی برسیم که این میتونه به جامعه و روابط انسانی آسیب برسونه. در نهایت نهیلیسم یه فلسفه چالشی و پیچیده است که میتونه هم ناامیدی و هم آزادی رو برای انسان به ارمغان بیاره.
اینکه چجور با این ایده ها روبرو بشیم و چجور ازشون توی زندگیمون استفاده بکنیم بستگی به خودمون و دیدگاهامون داره. نهیلیسم به ما یادآوری میکنه که زندگی یه بوم خالیه و ما میتونیم اون رو با هر رنگ و شکلی که میخوایم پر بکنیم. ما انواعی از نهیلیسم داریم. نهیلیسم به یک شکل ثابت نیست و توی طول زمان به شکل‌های مختلفی بروز پیدا کرده. 1. نهیلیسم اخلاقی. این نوع نهیلیسم میگه که هیچ اصول اخلاقی و ارزش‌های جهانی وجود نداره. یعنی چیزی به اسم خوب یا بد به طور مطلق وجود نداره و همه چیز به شرایط، دیدگاه‌ها و باورهای شخصی بستگی دارن. این دیدگاه میتونه خیلی رادیکال به نظر برسه چون باعث میشه که انسان‌ها نسبت به مسائل اخلاقیشون بی‌تفاوت بشن. دومین نهیلیسم وجودیه. این شکل از نهیلیسم بیشتر به این دیدگاه اشاره داره که زندگی خود فردم بی‌معناست و هیچ هدفی در کار نیست. از دید نهیلیسم وجودی تمام تلاش‌ها، امیدها، آرزوهای انسان در نهایت به پوچی منجر میشه. این نوع نهیلیسم اغلب به احساس افسردگی و ناامیدی همراهه. اما همینطوری که اشاره کردم میتونه به آزادی فردی هم منجر بشه. نهیلیسم سیاسی سومیه. این نوع نهیلیسم میگه که همه ساختارهای اجتماعی و سیاسی بی‌ارزش و فاسدن و باید از بینم برن. این نوع تفکر میتونه به یه جور آنارشیسم منجر بشه که در اون فرد یا گروه تمام ساختارها و نظامهای سیاسی رو به چالش میکشه و ممکنه حتی دنبال تخریب اونها هم باشه. توی دنیای امروزی نهیلیسم به شکل‌های مختلفی دیده میشه. مثلا توی فرهنگ عامه و رسانه‌ها نهیلیسم به شکل شخصیت‌هایی که نسبت به همه چیز سرخورده و ناراحت هستن به تصویر میکشن. این شخصیت‌ها اغلب به عنوان نمادی از سردرگمی و بحران معنای انسانی توی مدرن شناخته میشن و به نمایش داده میشن. در زمینه فلسفی نهیلیسم همچنان موضوع بحث‌های زیادیه. بعضی از فیلسوفا سعی میکنن راههایی پیدا کنن که بتونن از پوچی و بی‌معنایی نهیلیستی فراتر برن و به یه نوع معنا یا ارزش دست پیدا کنن که این بتونه درون فرد ناشی بشه. از نظر اجتماعی هم نهیلیسم میتونه روی نگرش‌های مردم نسبت به زندگیشون و آیندهشون تأثیر بذاره. توی یه دنیای پر از تغییرات سریع، بحران‌های اجتماعی و اقتصادی و اطلاعات متناقض، نهیلیسم ممکنه برای بعضی‌ها یه راه فرار از پیچیدگی‌های زندگی باشه، در حالی که برای بعضی دیگه هم میتونه به یه بحران جدی تبدیل بشه. در نهایت هم نهیلیسم یه فلسفه‌ایه که ما رو به چالش میکشه تا به این فکر کنیم که توی دنیای بی‌معنا و بدون هدف که هدف مطلقی توش وجود نداره چجوری میتونیم برای خودمون معنا و ارزش بسازیم. آیا میتونیم توی این دنیای بی‌معنایی به دنبال راههایی برای بهتر کردن زندگیمون بگردیم یا اینکه این پوچی ما رو از پا در میاره؟ پاسخ به این سوالات بستگی به خود ما و دیدگاهمون نسبت به زندگی داره. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و برامون کامنت بذارید. راستی تو این ویدیو اسم از دیدگاه فلسفی آنارشیسم آوردم. اگر از این دیدگاه هم خوشتون میاد که راجبش یه ویدیو بسازیم و توضیحش بدیم، حتما برامون بنویسید و میل خودتون نسبت به انتشار و ساخت این ویدیو رو به ما برسونید تا ما حتما ویدیویی رو براش آماده بکنیم. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.